دوستا برادر अस्सलाम वालेकुम। आज तुम आगा काजिम और द यूट्यूब चैनल काजिम व्लॉग्स को शुमार खुश आमदीद मुगम और इटे मौजूद हस्तम द पेश नशारी मम बारगाह अलमदार रोड की इमरोज़ फातिहा खानी است द नशारी मम बारगाह برای سید علی خامنه‌ای شهید دیگه بغض شما را درونم نشان میدم که چی ماحول است کی کیم ده کی مایا امروز در فاتحه کسته. السلام علیکم. خوب هستین؟ السلام علیکم. خیریت آقا؟ خوب هستین؟ جان شما جوره؟ خیر خیریت؟ شکر. شما خوب هستین؟ الشيخ صابون تشريف أبو نجي صدر الشيعة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على رحم الله من يقرأ الفاتحة. كاظم بيجتي سايبا منجي تشريف أبو بسم الله الرحمن الرحيم. إن للمتقين مفازا. آقای مبلغ تازه نام تشریف آوردن اینجا در فاتحه خانی. شبیر صاحب موجود. فاتحة مع الإخلاص والصلوات. اللهم صل على محمد وآل محمد.
الله. این دوستا د نچاری منبره یک چیزا جور کردن شبیه کسا از درون شمار نشو بیدم رقیه بنت الحسین علیه السلام نچاری منبرگاه یا ابوالفضل عباس این تابوت اینجا işte نچاری امام بارگاه منیزی امام بارگاه اینی الگ جای تیار کردن یا حسین نچاری امام بارگاه وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
مستر خادم رضا صاحب. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى. الإخلاص والصلوات. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله. فقیر صاحب تشریف آوردن اینجا ششتن. فاتحه خوانی. دوستا که از ما شیخ ولایت صاحب اینجا موجود هستند اور از اینا پرسان بودیم که دوباره تدفین سید علی خامنه‌ای صاحب که اینا بودن و یک روزنه مجلس کی بود. السلام عليكم. سلام كوين بخير بخير والله دعائك مفضل کل دوباره تدفین سید علی خامنه‌ای صاحب که شهید تدفین کی است. بسم الله الرحمن الرحیم. بهرحال تدفین شهید قائد کیستا از روز جمعه برنامه شروع شده بودک. همین روز جمعه که سران مملکت در تهران رسیدک. جمعه برای عوام افرادای خاصی بودک. روز هفته اتوار برای عوام است و صبح دیگه صبح دوشنبه در تهران کیستا نماز جماعت نماز جنازه میشه و کیستا بعد قوم برا 7 جولای در قوم است و دی تشییع جنازه میشه و نماز جنازه در جمکران خوانده میشه. از حرم فاطمه معصومه تا جمکران تشییع جنازه میشه و در روز اشت کیستا در نجف و کربلا برده میشه. آقای سیستانی در نجف کیستا نماز جنازه آقای سیستانی میده که موش نیده میره. باز کیستا در 9 آباز در مشهد میره. 9 جولای در مشهد میره. در اونجا که انشاءالله تشییع جنازه عظیم و آخری برنامه در مشهد است که در کنار حرم خود امام رضا مطابق ورسه که موش دفن میشه. لذا کیستا از بسیار جای از 100 ملک کیستا تقریبا نماینده رفته و خود ما بسیار زود رای بوده اما فلایت ملاو نمیشده. غالب فلایت ها پر است برای 5 جولای امروز رای بوده که نشده. انشاءالله در 7 جولای انشاءالله ما در تهران است انشاءالله. کی از اینجا بود؟ از اینجا کیستا یک ماه شما پیداشی مورا و چند دانه خواهرام است. چند خواهرام است شاید دیگه هم پاس ما اطلاع ندارم. لازم چند نفر که ما خبر مو انشاءالله 4 نفر مو در 7 جولای انشاءالله در قم در تشییع جنازه در قم مرسی از بعد در مشهد انشاءالله مو انشاءالله است در روز آخر انشاءالله تمام چیزای زیر امام رضا در حرم خود امام رضا مطابق ورسه در مشهد میشه. خدا تمام انشاءالله کیستا از بلا دور بیلا دعا گوشته و حتما انشاءالله در اینج برنامه در روزی چیز با انشاءالله گرفته است. مؤمنین گرفته میگن امروز هم فاتحه بده گذبان برنامه گرفته میشه انشاءالله. خدا جان جوری بده.